و روش نشست. وضعیت یه ذره آروم شد. اما چند دقیقه بعد نمیدونم چی شد که شروع کرد به دست و پا زدن و فحاشی. واقعا من نمیدیدم، فقط صدای زد و خورد میشیدم. وقتی دوباره شروع به داد و فریاد و تقلا کرد، یه لحظه موبایلم رو روشن کردم. دیدم صادق همونطور که روی اون نشسته دستش تو شلوار اونه. من هرگز دستامو داخل شلوار اون نکردم، اما منکر نمیشم وقتی روش نشسته بودم تحریک شدم و یه بار به باسن او دست زدم. دستاش از پشت بسته بود، اما ناگهان تکون خورد و من افتادم. به صورت من لگد زد و منم از خودم دفاع کردم. صدای برخورد باتون به اون و به اتاق یخچال رو میشنیدم. من هم مشغول مشت و لگد زدن بودم، اما واقعا نمیدونم به بچه‌های خودمون میخورد یا به اون. مرتضی با شنیدن صدای درگیری از قسمت بار کامیون به راننده دستور توقف میدهد. وقتی با جسد بیجان اون مواجه شدم فقط به انتقال اون فکر میکردم. از هیچ کدوم سوالی نکردم، فقط پرسیدم نفس میکشه؟ فکر کنم بهروز بود که گفت نه مرده. سپس مرتضی برای کسب تکلیف در مورد جنازه‌ای که روی دستش مانده برای سومین بار با قرارگاه 114 تماس میگیرد. این بار او با یک افسر ارشد با اسم رمز نعیم 16 صحبت می کند. تنها افسری که نام حقیقیش در گزارش ذکر نشده. ما موارد فوتی دیگه ای هم داشتیم تو ایستگاه. نمیخواستم این آمار به 20 مورد برسه. آوردنش به قرارگاه دردی و دوا نمیکرد. پرسیدم مطمئن هستید فوت کرده؟ مرتضی جلیل تایید کرد که آره مرده. بهترین کار به نظرم همون رها کردنش در خیابان بود. یه چراغ قوه داشتم. با زیر پیرن خودم خون سر و صورتش رو پاک کردم. سالم نبودن. به راننده گفتم یه خیابون خلوت پیدا کنه. حوالی تیموری زیر گذرگاه یادگار امام جنازه رو ول کردیم. مادر نیکا، نسرین شاکرمی، از اتفاقی که برای دخترش افتاده بی اطلاع است. تنها می‌داند که نیکا به خانه برنگشته. صبح اون روز ما مراجعه کردیم به فکر کردیم که نیکا رو گرفتن مامورا، به حالا ارگان‌های مختلف، زندان‌ها و اداره آگاهی و جاهای مختلف، هر جایی رو که فکرشو می‌کردیم رفتیم. تا 9 روز هیچ خبری از نیکا نبود. 9مین روزی که نیکا مفقود شده بود من و داداشم محسن رفتیم اداره آگاهی. این بار به او خبری می‌دهند که هیچ مادری تحمل شنیدنش را ندارد. اینکه پیکر بیجان دختر را کجا می‌تواند پیدا کند. ما همون موقع رفتیم سردخانه کهریزک، جنازه رو رویت کردیم، دیدیم نیکاست و هنگام بررسی پیکر نیکا یک چیز برای نسرین کاملا روشن است. من خودم رویت کردم کامل جنازش رو، بدن دخترم کاملا سالم، دست و پاها اندامش سالم بود، فقط صورتش، گونه‌هاش شکسته شده بود و دندونهاش و پشت سرش که یک ضربه خیلی شدید خورده بود و جمجمش رفته بود تو، به این شکل.
کشته شد. صدمات از ناحیه سر بود، از ناحیه سرش بود. گواهی فوت نیکا که در بهشت زهرا صادر شده هم توضیح مشابهی را ارائه می‌دهد. طبق گواهی فوت، نیکا بر اثر جراحات متعدد ناشی از اصابت جسم سخت کشته شده. مرگ نیکا مانند مرگ مهسا آتش خشم عمومی را در کشور شعله‌ور می‌کند. تقریباً 1 ماه پس از مراسم تدفین او، تلویزیون حکومتی ایران نتیجه تحقیقات خود را منتشر می‌کند. آنها ادعا می‌کنند نیکا با پریدن